This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 17. Exercise 17. گفت و شنود. Dialogue. بشنوید و تکرار کنید. این چیه؟ این یه قلمه. اون چیه؟ اون یه مرده. اون آقا کیه؟ اون آقا نادره. این خانم و اون آقا کی هستن؟ ژاله و نادر. این خانم و اون آقا کیان؟ ژاله و نادر. ژاله دختر داره؟ بله، اون یه دختر داره. اینجا کجاست؟ اینجا اصفهانه. اونجا چیه؟ اونجا یه میز و 6 صندلیه. کی اونجاست؟ 4 پسر و 7 دختر. نادر امشب کجاست؟ اون امشب اینجاست. حالا اون 2 خواهر و 3 برادر کجا هستن؟ اون 2 دختر و 3 پسر حالا اینجان. نادر بچه داره؟ بله، اون یه بچه داره. اون بچه پسره یا دختر؟ بچه دختره. اون مادر و بچه امروز کجان؟ خونه هستن.